زیاد خوش شدم. یعنی چی؟ یعنی از خواستگاری دختر منصرف شده. های 1000 بار شکر. های قلبم راحت شد. به هر صورت اینا را ببرم، باز خوشم که نه وقتم شده. های خدایا 1000 بار شکر. حتما زیر کاسه کدام نیم کاسه است باز میبینیم. البته که افشا میشه. به خاطر چیزایی که شد ما واقعا هیچ ضرور نیست که چیزی بگویی دویگو جان. بیازو چیزی نبود که مربوط تو شوه. من کلش چیز حل کردم. چه قسم؟ تو یک بار پیش کلکین بیانی، یک بار چهره مقبولت برام نشان بده. تو یک دقیقه صبر کن. حالا دیگه بیا چی کردی پیلوت؟ انشالله با اون طریقای سابقت که حلش نکده باشی. بی اگه پدرم بشنوه باز. نه تو تشویش نکو. من به یک شکل دوستانه فهماندمش. ای که چقدر دوستت دارم گفتم. درباره عشق ما برش گفتم. یعنی او بچه زیاد جوان مرد بچه بود. کلی چیز درک کرد دیگه. میگی خو اما مطمئن هستی که قسم گپ زدی؟ دویگو بلی از خدا ما چی وقت به تو دروغ گفتیم بان دیگه. بشنو چی میگم. پایین بیا میخوایم متعجب بسازمت. آمده نمیتونم. باید خوشم زیاد خسته است. حالا دیگه. آی خدایا. شب بخیر آقا پیلوت. شب بخیر. ایزگی؟ تو دایی وقت شب ده بیرون چی کار داری؟ با وقت ارتباط داره و دیگه ای که مجبور نیستم به تو حسابی بودم. راستش با سرگرمی که در کنار سال است میاین؟ ها بله ما هم بیازو میخواستم دویگو را در اونجا دعوت کنم. بله مرا دعوت میکرد دیگه ای که اتوال رفته میتونی. ما همیالا آماده شده میاییم. درست است بیا میاییم. صبر کن. ایزگی چی گپ از خدا داد؟ چیزی نیست. وقت تو را دیدم باز گفتم بیایم. پیلوت بیادر. بسیار خوب شد که تو آمدی. راست میگی؟ کاملا. اگرنه دویگو به سختی می آمد. حالا بریم دیگه. کجا میرین؟ به سرگرمی؟ ما همراهتون بریم؟ تو کجا میری ایزگی؟ نه که میخوایی کت ما بری؟ از خود کاروبار نداری چطور؟ راست میگه. ما میخوایم تنها بریم. خود درست است. اما هم کت خدا داد یک جای میاییم. دست ما گرفت. با هم یک جای میریم نه؟ خواهش میکنم گپ سیف راست شوه و بیادرم زنده باشه.
علی جان؟ کاکا علی متعجب شدی؟ تو خوش شدی که ما آمدیم؟ امکان داره که خوش نشم. بسیار زیاد خوش شدم. حالا دیگه داخل برو. حالا برو بچیم. مادر جان چی گپ است؟ چی مشکل دارین؟ از روزی که آمدین پیشانیتان ترش است. نه که تو در قصه مستی که مرا چی شده ها؟ تو برو که علی جان چکر بزن. چکر زدن چی مادر؟ نه که نمیبینین چقدر کار میکنم. فقط امروز رخصت گرفته بودم همه قدر. شاید من میخاطر اعصابتان خراب شده باشه، اما تو نیست. چرا خراب نشه؟ پدرت به خاطر امو آدم مرد و تو هنوزم پیش او آدم هستی و از او جدا نمیشی. پدرم به خاطر که عذاب وجدان خود کم بسازه خودت در مقابل سپر ساخت. چی میشه شما هم کمی به وجدانتون گوش بدید مادر؟ حالا دیگه از گناهکار فکر کردن علی منصرف شوین. هنوزم از او دفاع میکنی. هر چیزی که سر ما آمده به خاطر او عشق تو بوده. پدر من عشق من نکشت مادر. پدر من به خاطر خودخواهی و حماقت اویگار احمق مرد. تو خدا فریب داده برو، فریب بده. اما بیبی پدرت نیست. تک و تنها ماندیم، بی کس و بی کوی ماندیم. مگه ای دخترم نمی بود باز یک سقفم بالای سر خود نمی داشتیم. اینجا آمدیم خدا مثل پناهنده ده خانه‌اش انداختیم. آی خاله خیریه، این دیگه چه قسم گپ است؟ مادر جانم براتون میگم که کار میکنم، بسیار زود خانه میگیرم. چرا گپ نمیشنوین؟ چرا کم صبر نمیکنین؟ قربانتون شوم مادر. پول را که تو به دست میاری خانه را خوبان مرغان چام گرفته نمیتونی. خب میخواین چی کنم ها؟ من بیشتر از چی کنم مادر؟ به خاطر که بتونیم با عزت و غرور زندگی کنیم با تمام قدرت کار میکنم. کمه به خود بیا. با کار کردن چیز تغییر نمیکنه. حقیقت ها را بیبی. شما میخواین چی بگوین؟ ها؟ این در خانه اویگار آرام بودیم، آرام زندگی میکردیم، لذت میبردیم. میخواین همین رو برام بگوین؟ این دختر شما در مقابل چشمای شما هر روز میمرد که نمیدیدین مادر. حالا خسته به من درباره به خود آمدن بس میکنین؟ نه که من میخواستم امیره برد بگویم. نه صورت خیلی میخواستین چی برام بگوین؟ سیفدا جانم نکو، ببین مادرت امروز زیاد خسته شده بود. سیفدا صبر کو. دیگه چی است؟ یگان خواندن مست بانین یا ایره تغییر بدین. بخید دلم زفت که کتی خواندن. توی خدا داده بیبی. خدا داد. پیلوت بیادر ازگی میبینه. از رقصم خوشش آمد. بچه چی بفهمم، فقط که تجربه داشته باشم. به نظر من سیل میکنه. تو هم بیا کده که دیگه رقص کنید.
من رقص مقصیاد ندارم، تو ادامه بده. بیا بیا بیا. بگو. میخوایم بشنو مظلم. با گفتن هر چیزی که آمدی بگو. ما زیاد فکر کردم علی. حق تلفیه که به تو کردیم. ای که بچه ما را ازت پد کردم چقدر یک اشتباهی کلان بود. ما بعد از دیگه نمیخوایم به علی جان دروغ بگویم. با او باید حقیقت بگویم. باید بفهمم که پدرش کی است. بسیار خوب. حالت چی شده مظلم؟ مادرت، روانشناسا، ترست، تهدیدات، دشمنای من، اگه اونا بفهمن که من یک بچه دارم، از ای که به او کدام ضرر برسانن گفته بودی میترسی. حالت چی شده مظلم؟ چی تغییر کرده؟ درست است که چیز تغییر نکده علی. اگر ترس ما یک طرف نمیماندم بازال اینجا نمی بودم. درست است قبول میکنم. ای که کوشش کردم بچه ما از تو دور نگاه کنم اشتباه کردم. بسیار خوش شدم که ایله فهمیدی. خب ده ای باره فکر کردی که با او چه قسم بگوییم؟ از بین بردن یک دروغ، از ادامه دادن او کده بسیار سخت است. بله حق به جانب استی. میفهمم که هیچ آسان نیست. با وجودی که او پدر داشت بازم بدون پدر کلانش کردم. نمیفهمم که مرا میبخشی یا نه، اما بیشتر از این دیگر نمیخوایم خودخواهی کنم. امشب ده همینجا میباشم. صبح صبح باز ما کتیش گپ میزنم. کتی تو زیاد عادت کده علی. تا را زیاد دوستم داره. تو حق به جانب بودی. ای کار نباید میکردم، اما ای کار خودم حل میکنم. کاکالی گفتی با هم بازی میکنیم. بازی میکنیم علی جان؟ منتظر تو بودم. چی بازی کنیم؟ بازی اطفایره. آی بازی دل خواهیم، اما راننده من میباشم. بریم. دوباره یک جای میشیم علی. تو ما و بچه ما یک خانواده خوش میباشیم. Çökertmeden çıktım da halimi, aman başım selamet. Vites de yağsına varmadan haberim, aman koptu kıyamet. آفرینش والا.
بسیار عالی بود بیادر. حالا آفرینش. آفرین آفرین. های رقصت بسیار عالی بود. فوق‌العاده بود. بسیار عالی آفرینت بود. به خدا. موفق هستی. ما تا حالا قسم یک رقص ندیده بودم. مرخو خوشم آمد. آی بیادر تو چی کردی؟ بسیار یک دانس مقبول کردی. بسیار مقبول. آی بسیار شیرین هستی. باش که کت تو یک عکس بگیرم. جانم میشه که کمی او طرف شوی؟ با تو چه غرض؟ خدا داد تو به دختر چیزی نمیگی ها؟ چی بگویم برش ایزگی؟ آی فقط خوردمش. خوب است دیگه ما میرم. حالا دیگه وقتتون خوش. ایزگی تو حسادت کردی نه؟ ایده که چه قسم گپ است؟ خدا داد یک دقیقه مرا آرام باش. ده اصل اگه ای قسم رقص و ای گپا را جدی بگیری باز حتما یاد میگیری. بیبی اگه قسم سرمرش خندی که بری به خدا میرم از اینجا. درست است. خب به خاطر چی شد؟ خدا داد وقتی او قسم کرد باز یعنی نخواستم که او تنها بانه دیگه. از او خاطر مام رفتم امروش یک جای. مزاقه یک طرف میمانیم. به نظر من رقص تالی بود. اگه میخوایی برات رقص کنم ها؟ салом дӯстони азиз, бисёриҳо дар бораи филми касе намедонад ё ба номи дигар асло сар намедиҳам савол медиҳанд ки чаро ин филмро 40 дақиқагӣ пешниҳод менамоем ва чаро рӯзҳои ҷумъа пешниҳод намешавад. дӯстони азиз, ин филмро нав тарҷума доранд ва ҳар рӯз дар каналҳои афғон 40 дақиқагӣ нав пахш шуда истодааст ва рӯзҳои ҷумъа пахш намешавад. аз ҳамин сабаб мо 40 дақиқагӣ пешниҳод карда истодаем. умедворам моро дарк мекунед. дастгирии шумо пешравии мост. با ما بودن رو فراموش نسازید. تا صبح هیچ خوام نبرد اصلم. بلی جان چه قسم بگوییم؟ خدا میفهمد چه قسم رفتار خود کرد. من زیاد هیجانی هستم. اگه عکس العمل نشان بده چی؟ یعنی راستش مام زیاد میترسم علی، اما بیشتر از این پد کردن با او حق تلفی است. دیگه ای که اگه ای گپ دگام پد کنیم باز قبول کردنش با او مشکل میشه. اگه یک بار بشنوم که مرا پدر بگویه مشنوی با ما باور کن. مادر صبح بخیر. بیا بیشینه برای چای صبح تیار کردیم. بیا. جوس کلام آماده است آقای کوچک؟ از کجا فهمیدی که من خوش دارم؟ نمیفهمم. ما هم خوش دارم به مخاطر به تو هم جور کردم. کاکا علی چقدر زیاد با هم شباهت داریم. من میخوایم کارمندت فایه شوم. تو هم خوش داشتی. من از پیچکاری میترسم. تو هم میترسی. و حالی هم جوسی کلا. اما تو نیست مادر؟ بله بچیم. حالا دیگه شروع کنین. هره نوش جان. هله نوش جان. نوش جانتون.
بله خانم نرمین. خانم سیخته. وکیل آقا اویگار هرچی عاجل میخواد شما را ببینه. فکر میکنم که طلبه توافق میکنن. اما امروز آمدنم ناممکن است. از صاحب کارم دیروز اجازه گرفته بودم. امروز به هیچ وجه آمدن نمیتونم. درکتان میکنم، اما اگه به 1 ساعت بیاین خوب میشه. به خاطر که دعوا مهم است. درست است. کوشش میکنم بیایم. روزتان بخیر. آقا اورهان. بفرما دخترم. بسیار میبخشین. که چی قسم بگویم نمیفهمم، اما یک کار بسیار مهم پیش آمده، باید پیش وکیلم برم. میفهمم دیروز اجازه گرفتم. مگه ازتون خواهش کنم باز امروزم برام اجازه میدین؟ البته دخترم رفته میتونیم، ما مشکلی ندارم. بسیار زیاد تشکر. واقعا بسیار زیاد تشکر. بعد میتونم فردا کار امروز تلافی کنم. تشکر. زنده باشی، بخیر بری دخترم. علی جان، میشه پیش ما بیایی؟ بیا که چند دقیقه گپ بزنیم. نیکی سرم کار میشه مادر، اما ما خود شوخی نکردیم. نه بچه قندم، ما چرا سر تو کار شام ها؟ ما میخواییم از تو یک چیز پرسان کنیم. ما به تشویش هستیم. اگه یک روز پدرت دفتن در مقابلت بیایه کاملا مثل داستانا و تو را بچه خود بگویه، باز چی میکنی؟ خوش میشی همه تو نیست؟ چرا بچی؟ قسم زیاد خوب نمیشه؟ پدرت بیایه و تو را محکم در بغل بگیره و بگویه بار دیگه ایلایت نمی کنم. این گپ زیاد بیماناست دیگه. ای فقط به داستانا می باشه، به خاطر که مردا دیگه پس نمیاین. علی، راستش هیچ باور نمیکنم. انتظار نداشتم که قسم یک عکس العمل نشان بده. تو انتظار داشتی چه قسم عکس العمل نشان بده؟ سالا با او گفتی که پدرت مرده. ده یک لحظه انتظار داشتی که همه قبول کنه؟ ما ای که چقدر یک اشتباهی کلان کردیم حال درک میکنم. معذرت میخوایم، اما در وقتش حتما درش میگم و اوم قبول میکنه. بله آقا کرد، کدام چیز پیدا کردین؟ علی آمد. کدام چیز پیدا کرده تانستی؟ کلش اینجاست علی. تمامشان دانه دانه با کل شجرهشان لیست گرفتیم. خب چیز قابل ترس نیست. دو وقت پیشر نیکو حتی هیچ کسه با سن ساله بیادر تو کار نکده بود. خداوندا 1000 بار شکر. علی، یک چیز دیگه هم است که میخوایم برات بگویم. چی است؟
اویگار گفتین عاجل بیاین مام آمدم. واقعا چی بوده که قدر مهم است خانم نرگس؟ دیگه چی شده مام نمیفهم خانم سیفتا، اما اونایی را خواستن که شما باشین. خانم میمانایی که منتظرشون بودین آمدن. روانشان کن. یعنی چی که اویگار آزاد شد آقا کرد؟ ما با دستای خودم او را دستگیر کرده به شما تسلیم کردم. علی او را با اسلحه‌ای که جنایت کرده بود براتون تسلیم کردم. گوش علی، او اسلحه جنایت نبود. گزارشاتی را ثابت ساخته. این چطور شده میتونه؟ قسمه که برات گفتم پدرتا من نکشتم سیفدا. ماها با ناحق وقت ما در زندان سپری کردم. این دروغ میگه. تو قاتل پدر خانم لطفاً آرام باشین. چی میکنی؟ سیفدا بس از دیگه آرام باشین خانم. سیفدا خواهش میکنم آرام باشین. قاتل پدرم سیفدا میگم آرام باش. ما چیزی نکردیم خانم عزیزم. بیاز قاتل بسیار وقت میشه که تسلیم شده. باز برم خانم عزیزم میگه برم خانم عزیزم. سیفدا یک دقیقه آرام باش. ما این کار کردن نمیتونم. خانم را که دوستش دارم باز پدر او را کشته میتونم. به عشق خود خیانت کردن میتونم. بگو سیفدا. روزم بدون شرمیدن عشق میگه. خدا جزای تو را بده. خدا تو را لعنت کنه. جدا میشم. من از این طلاق میگیرم. من از این آدم جدا میشم. حتی یک دقیقه نمیخوایم با یادم باشم. این کار با قدر آسانی نمیشه خانم عزیزه. به خاطر که تو را هنوزم بسیار دوست دارم سیفدا. تو را هیچ وقت طلاق نمیتم. خدا میفهمه که تو را چطور آزاد کرده. در پشتو بیشرف کی اساقا کرد؟ علی قسمه که گفتم او اسلحه را که از دستش گرفتی اسلحه جنایت نبوده. و تو هم به ای باور کردی همونطور است؟ باور کردن و نکردن هیچ مهم نیست. چیزی که درست است اوی است که فعلا اویگار آزاد است. به نظرتان باور کرد؟ یعنی که پدرت هیچ چیزی نگفت؟ چیزی نگفت دیگه. پدر او بچه زنگ زده بود، برش گفت منصرف شدیم. او بچه هم گفته دویگو خواهر دنیا و آخرتم باشه. به نظرت پدرم در مقابلشان چی باید میگفت؟ اما قدر یعنی دیگه هیچ چیزی نگفته؟ نه. میخواستی چی بگویه؟ تو میخوای از دانم گپ بگیری پیلوت؟ کی؟ ما؟ نه جانم، این چی گپ است دیگه. بیبی میفهمی چی است؟ هر دو درجه قلبم یک دفعه به تپیدن شروع کرد. یک دفعه بشنو بیا. بشنو یک بار. بشنو. دوک میشنوی صدایشم؟ حس کردی نه؟ وای از تو پیلوت. راست میگم دیگه. سلام. باز چی کردی ها؟ ما چی کردیم؟ هیچ ما کتی خانم دویگو چی کردیم؟ چی کردم میتونم هیچ کاری نکردیم. چی گپ شده پدر؟ تو چوب باش که تو بعدن در خانه گپ میزنم. چی گپ شده علی خان جان؟ تو با خدای دیگه چی شوه؟ پیلوت بازم کاری را کده که میکده. رفته و بچه را تهدید کده که با دویگو نزدیک نشه. چی کده؟ ما چی کردیم؟
تهدید کده. علی هان جان آرام بوده میتونی؟ کی را تهدید کده؟ پیلوت زکیره تهدید کده. آقا علی هانی قسمی که شما میگین تو یک چیزی نیست، باور کنین این امکان نداره. چطور یعنی؟ تو همه قسم دخترم ازم میگیری؟ اونا را تهدید کده میگیری ها؟ با ما جواب بده، او را تهدید کدی یا نکدی؟ نکدیم. دو صورت خواهی چرا زوف کد؟ من قسم مثل آدم های فامیدم روش گپ میزدم. وقتی من برش گفتم دویگار دوست دارم تو از بین ما دور شو دیگه بازو دفتن و بعد از زوف کده هفتی دمه قسم از ترس زوف کد. بچه کلانا که گپ زد مداخله نکن. دخالت نکن خدا داد. علی هان جان یک دقیقه آرام بوده میتونی لطفاً؟ حالا قلبت استاد خود شد. میرال ما در کدام زمان زندگی میکنیم بلی از خدا. وقت پیشت بود باز لاتشم خو میکدی. نه او قسم یک چیز نیست. او قسم یک چیز نیست. آقا علی هان نکدیم. یعنی ما بعد از او هیچ کدام کار خلاف نکدیم. اون خدا داد شاهد است. خب گپ بزنه خدا داد بگو. کاکا علی هان پیلوت بیادر اصلا او بچه را نزد. او بچه از ترس زوف کرد. کرتی و پتلونش هم چتر شده بود. به خاطر که شکر داشت. شاید شکرش پایین آمده بود. فکر میکنم تو معلوم میشد که فقط شکر داشته باشه. زیاد درازش نکن. این بار به بار آخر نجات یافتی. بیبی اگه بار دیگه اصلا تهدید مدیده بشنوم باز دوی گوره دیده نمیتونی. گفته باشم. گفت دخالت نکو. مادر بیبی خانه رسم کردیم. چقدر یک خانه مقبول. اینجا خانه کی است؟ خانه کاکا علیست. اینجا زیاد خوشت آمده؟ بله. میخوایی همینجا باشیم؟ کاکا علی اجازه میده مادر؟ اوهو اگه تو بخوایی بچه. میخوایم. تو چرا نمیخوایی که پدرت پس بیایه؟ نه که ازش قارستی. خیرت باشه چرا آمدی؟ من به خاطر علی آمده بودم. علی در خانه نیست. خاله سفدا؟ علی جان ما بعد از اینجا می باشیم میفهمین خاله؟ خوب پس تو رس؟ علی جان حالا تو برو رسم طبقش حالا. خانم سیفدا کدام روی هنوزم میخوایی علی را ببینی ها؟ خانم مسلم گوش کنین. نه اصل تو گوش کن. تو یعنی پدر تو بچه ما کشته. یعنی پدرت یک گناهکار بسیار کلان است. ای را درک کده میتونی که ما چقدر درد کشیدیم. تو با کدام روی هنوزم میخوایی علی را ببینی ها؟ چطور هنوزم پشت او را گرفتی؟ اگه میخواین بانین که درباره علی خودش تصمیم بگیره امکان داره. سلیمان بچه ما حالا به خاطر پدر تو در قبر است. هنوزم تو آمدی در مقابل ما گپ میزنی؟ خانم مسلم گوش کنین. من درد شما را بسیار خوب درک میکنم. در حالی که در هیچ گناهی من نبود تاوانشان پرداختم. هنوزم پرداختم میرم. اما این را فراموش نکنین. اگه اون روز پدرم خود در مقابل علی نمینداخت این باز حاله نه بچه تان علی جان و نیام علی زنده می بود. این را خب میفهمین نه؟ ای که پدرت زندگی علی را نجات داد یعنی عیسی برابر شد همه قسم. خب سلیمان چطور؟ او فداکاری کلان پدرت تانست تو را دوباره پیش شما بیاره؟
هم بدونی که درباره علی فکر کنین او را با دردش تنها مانده فرار کردین. اگر نمیفهمیدم که قدر خود خواستین هم باز میگفتم که این زن واقعا عاشق علی است. به خاطر حسادتش سر ما حمله میکنه. افسوس. تو کی هستی که بخاطر یقمیتی در مورد عشق ما و علی سوال کنی ها؟ گرچه علی رام درست درک کده نمیتونه. اگه غیرت درک کدن در خود پیدا کنین باز خوب میفهمین. به نظر من به شما خوب خواهد شد. اویگار آزاد شده. میفهمم که بیشرف از زندان آزاد شده. هیچ کار از اون لعنتی بی جواب نمیمونه. سیفده همراهیت وعده میکنم. بیادر جان ما کار میخوایم. کاری چی بچه؟ تو فکر کردی اینجا شرکت کار یا کاریابی است چطور؟ آها بیادر باور کو زیاد ضرورت دارم. اگر نه ما اینجا هیچ وقت نمی آدم. ما او کارا را ایلا کردیم بچه. تو مرا واقعا غلط درک کردی بیادر جان. ما اگر بمارم در او کارا دست نمیزنم. ما یک کار صحیح و سالم میخوایم. ماش زیاد میخوایم. ما باید خرچ خانواده ما بتم بیادر. بیازودگی جای برفتنم ندارم. بیبی بچه ما کارای درست و صحیح نداریم. تو هم کارای ما را کده نمیتونی. فهمیدی؟ اکرم ایره بیرون کن. در بین قدر کار و بار وقت ندارم به این رسیدگی کنم. حالا دیگه بیادر بچیم لطفا مرا درک کو. تو مرا درک کو لطفا. با خدا زیاد برو دیگه. بیادر لطفا. رانندگی را یاد داری؟ یاد دارم بیادر. اما میشه بگوین چقدر برام معاش میتین؟ ما پول زیاد کار دارم. باید خرچ خانواده ما بتم. نه بچه ما قسم یک رانندگی نیست. سبا بیا باز گپ میزنیم. زنده باشی بیادر. سعی سالا دیگه زیاد روی نکن. برو دیگه بیادر. بله رئیس او بیادر سیفداک از سینان چند دقیقه پیش آمده بود. با ودت میگفت که برش کار بته. ودت هم به خاطر کار و مسئولات میگیریش. سعی اکرم دیگه ایشم حل میکنم. بله آقا کرد. سینان همین اینجا بیا. میخوایم امروز گپ بزنم. چی شده؟ زینب کدام چیزی شده؟ نه تو یک بار اینجا بیا. بسیار عاجل است. اما درست است میایم.
آقا کرد شما را روان کرده. تو چی میگی؟ نفهمیدم. خب بر صورت درست است، بریم. وقتی که آدم روان میکنی باز چرا زنگ میزنی آدم احمق؟ چه قسم آدم گیر آمدیم؟ نه خانم، نه. چند دفعه باید بگویم. اول باید تو مرا قانع بسازه که آدم شده، بعد از او. علی خان جان، حتی دل مرا تنگی گرفته های زیاد ناراحت شدیم. نه که نمیبینی تو از چی وقت حال قدر سنگ دل شدی؟ پدر، ما تا امروز در مقابلتان ای چیز نگفتیم، اما تو نیست. هرچی که گفتین قبول کردیم، اما کم شما مرا درک کنین. ما و پیلوت یکی دیگه خدا دوست داریم، اما ما رفته کت دیگه کس روسی کده نمیتونم. درست است. اگه چشمای اشک برو جگر خونی دخترتان شما را خوش میسازه، اگه شما در ای گپ خوش میشین پدر، باز ما با ای گپتان احترام میمانم. ما چرا اینجا آمدیم؟ خانم محترم، در داخل یک نفر منتظر شماست. برای نور را ببینید لطفاً. با کانال ما ابونه شوید و از ویدیوهای نو با خبر باشید.